بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت عزیزان عرض سلام دارم در مورد حافظ و حافظ پژوهی در ایران و هند با توجه به هر حال حضور 7-8 ساله من در هندوستان. اجازه میخوام کمی بیشتر درباره حافظ در هندوستان صحبت کنم. خب مراودی بین ایران و هندوستان همونطور که میدونید خیلی مراودی قدیم هست و در شاهنامه حکیم فردوسی هم درج شده که به هر حال فرستادگان پادشاه هند شطرنج رو میارن در دوره انوشیروان ساسانی و بزرگمهر هم تخت نرد رو میبره. بعد برزویی طبیب ارزان به حضورتون میره کتاب کلیله و دمنه رو میاره و به هر حال این ارتباط ها بین ایران و هندوستان از گذشته قدیم بوده. اما زمانی که به هر حال اعجوبه غزل فارسی حافظ میرسیم در یک دوره‌ای که به هر حال حافظ در دوره خودش اون شهرت و اون نامآوری و نامبرداری رو داشته و به هر حال این شاعری است که در روزگاری که بسیاری از شاعران فارسی زبان به هندوستان دعوت میشن و میان در این سرزمین خب حافظ رو هم دعوت میکنن از طریق پادشاه دکن و بنگال و ماجراش رو که خب میدونید حافظ تا پای کشتی هم میره و بعد هم اون غزل معروف دمی با غم به سر بردن جهان یک سر نمیارزد رو میگه و به هر حال منصرف میشه از آمدن به هند. اما همچنان که سعدی در روزگار خودش همچنان که حضور داشته و بوده در اقصا نقاط جهان که به هر حال زبان فارسی در اون روزگار تا کاشغر چین در اونجاها جریان داشته، در همون روزگار که سعدی زنده بود میدید که ملوانان مردم رفته بودن دیده بودن که ملوانانی که به هر حال در رودخانه دارن کشتی میرانند شعر سعدی رو میخونن در روزگار خودش. کجا؟ در کاشغر، در مرز با چین، در اون سرزمین. در هندوستان که اصلا مهد زبان فارسی و مهد شعر بوده و همیشه شاعران بزرگی می آمدن می رفتن و شعر حافظ به هر حال با حضور بزرگانی که بعضی حافظ رو دیده بودن. در حال شما جهانگیر اشرف سمنانی رو در اون روزگار می‌بینیم که به هندوستان میاد و ایشون حافظ رو دیده، یا میر سید علی همدانی یا شاه همدان. به هر حال این شخصیت بزرگ عارف قبل از اینکه به هندوستان بیاد خدمت حافظ رسیده و جزو کسانی است نخستین شارحان غزل‌های حافظه. یکی از اولین کسانی است میر سید علی همدانی که حافظ رو می‌بینه و شعر بر آثار او می‌نویسه. و وقتی که میر سید علی همدانی به کشمیر میاد شاه همدان بهش میگن و تا هنوز کشمیر رو به نام میر سید علی همدانی میشناسن. با 400-500 نفر به هر حال میاد از هنرمندان و تسخیر فرهنگی میکنه این کشور رو. بعضیا میان با شمشیر، این نه، میاد با فکر، با فرهنگ، با اندیشه، با تصوف، با عرفان و با اون داشته های فرهنگ غنی ایرانی که با هندوستان بسیار نزدیک بود و بخشی از اینها حافظه. حافظ پس توسط این بزرگان در یک روزگاری در هندوستان معرفی میشه و زمانی هم که نمیاد باز در اوج اشتهار هست و بعدش هم به هر حال همیشه حافظ تأثیر خودش رو گذاشته بوده. شما نگاه کنید در یکی از نسخه های بسیار معروف در هندوستان نسخه حافظ مغولیه است که در این کتاب تمام پادشاهان بابری از اکبر و جهانگیر و شاه جهان و اینها هر اتفاقی میافتاد، اگر جنگی داشتن میخواستن مثلا تفعلی بزنن به حافظ میزدن، فرزندشون مثلا اگه متولد میشد پشت این دیوان حافظ مینوشتن. دستخطای اینها هست و این کتاب از طریق کتابخانه خدابخش پتنا چاپ شده و در هندوستان موجوده. و آخرین پادشاه بابری شاه عالم ثانی که آفتاب تخلص میکرد، اون هم از جمله کسانی است که ارادت تام و تمام به حافظ داشت و کلی شعر داره. اونها هم تلاش میکرد بر به هر حال اختفای حافظ بزرگ بگه. خب در یک روزگاری هم نگاه میکنیم میبینیم
شارحان بزرگی هستند راجع به حافظ. بیشتر در سالهای حدود 1000 و خورده‌ای تا 1100 خیلی از شارحان بزرگ میان اوج زبان فارسی و سبک هندی با حضور شاعران بزرگی مثل صائب که میاد در هندوستان، شاعران بزرگی که در دوره شاه جهان هستند. شما نگاه کنید مثلا قدسی مشهدی اینجاست، ملک الشعرا میشه، کلیم کاشانی، تمام این بزرگان هستند. و قبلش طالب آمده، نمیدونم غزالی مشهدی آمده، تمام این شاعرها بزرگان آمدن و تو این دوره هست که تا دوره‌ای که حتی هزین میاد که بعد نادر، دوره نادر هست، تو این دوره بیشترین فرهنگ ها نوشته میشه، بیشترین تذکره ها نوشته میشه و بیشترین حافظ پژوهی ها هم مربوط به همین دوره است که از معروفترین اونها عبدالرحمن لاهوری ختمی مرج البحرین رو داره که شرح عرفانی مشکلات حافظ هست، ابیات حافظ، و در کنار اون یک فرهنگ حافظ هم داره. این فرهنگ دیوان حافظ الان نسخش چاپ نشده، نسخه خطیش در بانکیپور یا همون خدابخش حتنا موجوده. باز شخصیت دیگه‌ای داریم به نام محمد سعید عظیم‌آبادی که حدود سال 1100 این شرحی برای حافظ می‌نویسه که اون شرح هم ماده تاریخش بیان غزل هست. بیان غزل یعنی 1100 که باز یه فرهنگ دیوان حافظ هم همین محمد سعید عظیم‌آبادی داره که این نسخه هم باز نسخه خطیش در کتابخانه تنگ راجستان موجوده. باز عبدالله خلیفه قصوری عبدی تخلص میکرد، این هم مزمال دوره بیدل هست، حدود 1100 و فکر میکنم 6 فوت این عبدیست که خلاصة البحر و بحر الفراسه رو می‌نویسه که بحر الفراسه هم تقدیم به شاه جهان میکنه. باز دو شرح دیگر هم داره که اون دو تا شرح دیگرش مفقودن و نیست، ولی خب به هر حال جزء پرکارها بوده. باز شخصیت دیگه محمد افضل سرخوش الله آبادی است که ایشون هم باز حافظ پژوه بوده، تو این زمینه کار کرده. و یک چهره ایرانی شاعر بزرگ دیگر به نام طغرای مشهدی که هم شاعر بود هم نویسنده و به هر حال از نثرنگاران زبده‌ای که مقبرش هم در کشمیر هست، در مقبره الشعراء کشمیر من زیارت کردم اونجا، و طغرا هم باز حافظ پژوه بوده. به هر حال این شهرها زیاده و بیشترین این شهرها مال دو قرن 11 و 12 هست و خب بعدش هم میبینیم این همچنان زنده است تا دوره‌ای که مثلا تاگور میاد به دعوت به هر حال پادشاه ایران و دوره پهلوی اول وقتی از راه بوشهر وارد ایران میشه به زیارت حافظ هم میره، در اونجا هم محفل هایی میگیرن و در خاطرات تاگور هست که پدرش هر صبح که بلند میشده یک غزل حافظ رو از حفظ میخونده و برای او میخونده و در خانه‌ای به دنیا میاد تاگور که حافظ زنده است. حافظ مثل یک قرآن ازش نگهداری میشده و هر روز خونده میشده و زبان فارسی در بین هندوها رایج بوده. باز در دوره مثلا همین نزدیک وقتی استقلال میرسه هند، جواهرالله نهرو رو داریم. خب جواهرالله نهرو وقتی عقد میکنه عقدنامش به خط فارسی نوشته میشه و وقتی برای قوام نخست وزیر ایران نامه‌ای می‌نویسه، باز این تو یک کتابی محیط طباطبایی داره در گفتار 4مش درباره حافظ در هند، این آمده این نامه دقیقاً درک شده که در راه دوست مرحله قرب و بعد نیست، می‌بینمت عیان و دعا می‌فرستمت. آغاز این نامه‌ای که جواهرلعل نهرو به قوام می‌نویسه با این بیت حافظ شروع میکنه و اتفاقا پایانش هم با همون غزل دیگری از حافظ که بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. اینها نامه هاشون حتی به زبان فارسی هست و با شعر حافظ. و تو دوره پادشاهان همیشه مثلا زمانی که صائب بود، همچنان که صائب دیوانهاش و پادشاه ایران شاه صفوی برای پادشاه یونان
روم، اونها میخواستن دیوان مثلا صاحب، دیوان حافظ رو. این همیشه اینها فرستاده میشد با اون نقش و نگارها و نقاشیها و خطاطیهای اعلی. پادشاهان کشورهای مختلف همیشه این رو میخواستن و این نفیس‌ترین هدایا بود که همیشه رد و بدل میشد بین پادشاهان. و پادشاهان گورکانی هند، کسانی که به هر حال به زبان فارسی ارادت داشتن، تا دوره‌ای که حتی به هر حال انگلیسی ها میان و تسلطشون هست و تا دوره استقلال هنوز حافظ هست و تا امروز هنوز حافظ هست. و نکته دیگه این که از بین تقریبا 10 نسخه قدیمی دیوان حافظ 2 یا 3 نسخش متعلق به این سرزمینه و سرزمین هندوستان هنوز بیشترین نسخه های خطی فارسی رو که حافظ هم جزو اونها هست در خودش حفظ کرده، حتی از ایران بیشتر. باز به عنوان آخرین نکته میخوام این نکته رو بگم که حافظ یک شاعر دیریاب و دشواره، یعنی تقلید از حافظ بسیار سخته. بله در هندوستان شاعری بود به نام فاخر مکین که خب شاعر بدی هم نبود، ولی شاعر یک تفاخری داشت اسمش هم فاخر مکینه که این برمی داشت بعضی از ابیات سعدی و حافظ رو برای خودش اصلاح میکرد، بگو این باید اینجوری میگفت. خب نموند، اینجوری هم نبود. اینها خودشون معمارهای زبان هستن. کسانی داشتیم که داعیه داشته باشن ولی کسانی نداشتیم که حافظ باشن، یعنی حافظ هند نداشتیم. ما سعدی هند داشتیم، حسن دهلوی. حسن دهلوی که سجزی سیستانی ایرانی الاصله که از مریدان نظام اولیاست و ملفوظات نظام اولیا رو هم نوشته، حسن دهلوی رو سعدی هند میگن و اتفاقا همین حسن دهلوی از جمله کسانی است که تأثیر بر حافظ داشته. مقاله پژوهشی دوست عزیزم آقای دکتر حمیدرضا قلیچخانی راجع به همین موضوع است که من دیدم تأثیرات حافظ از حسن دهلوی. خب ما حسن دهلوی رو داریم سعدی هند، عبدالملک احسانی رو داریم به عنوان فردوسی هند، اما حافظ هند کیست؟ دشواره. کسانی خوب هستن. من اگر فکر میکنم حافظ خودش زنده باشه و بیاد و این کارها رو ببینه که بعد از او شده مثلا بخواد انتخاب کنه، شاید مثلا اونهایی که هندی الاصل باشن از همه بیشتر استحقاق 2 شاعر رو 2-3 شاعر داریم که خیلی نزدیکن به حافظ. یکیش فیضی دکنی است، فیضی در 1000 اون حدود هاست، دوری اکبره، خیلی شاعر فحل و بزرگی است که البته اصل یمنی و عرب داره و میاد در اینجا و مهاجر میشه توی به هر حال اصل و نسبش اونجایی است ولی در هند متولد میشه. و دیگری بیدل که به هر حال یک عجوبه است، مسلماً بیدل آدمی است که اگر بخوایم یک رو بگیم که حالا رقیب باشه، نمره اول باشه، نمبر وان به قول معروف هندی ها باشه در غزل، بیدله. و این هست، غنی کشمیری هست، یه تعداد شاعرای زبده داره هندوستان. اینجور نیست که بگیم حالا زمین از حجت خالی است در اینجا، کسی نمیتونه حافظ هند باشه. چرا؟ این لقب رو هم میتونیم به این بزرگواران بدیم، همچنان که در سبک هندی که هزاران شاعر داریم، هزاران شاعر در سبک هندی داریم، ولی اگر 2 تا بخوایم انتخاب کنیم، صائب و بیدله. بیدل جایگاه خودشو داره. بیدل به هر حال در این سرزمین به دنیا آمده، در پتنا، عظیم آباد، همون پتنا. و به هر حال خواستم بگم که اینجا حافظ زنده است هنوز. من همین ماه پیش بود یه دیوان بسیار نفیسی از حافظ رو مجبور شدم برای یکی از استادان بیارم. اینها خانوادگی وقتی عقد جاری میکنن برای دخترانشون، در کابینشون دیوان حافظ رو هم میگذارن و این خیلی با ارزشه که هنوز دیوان حافظ در اینجا مثل قرآن احترام گذاشته میشه، کابین دخترانشون جهیزیه دخترانشون میشه. این خیلی با ارزشه و حافظ رو نمیشه جدا کرد. در ایران، در افغانستان، در تاجیکستان تلاش میکنن بعضی ها زبانهای فرعی رو به جای زبان فارسی، شاعران فرعی و جزئی رو به نام کنار نمیدونم حافظ و سعدی و فردوسی بیارن. نمیشه. اینها قولند، اینها قلند، اینها بزرگند. اگر بخوان با
قله های ادبی جهان رقابت کنند، حافظ، سعدی، مولاناست، فردوسیه. این نوبل و این چیز میزا کوچیکه برای این شاعران بزرگی که ما داریم و اون شاعرانی که بعضی وقتا یه قومیتی هستند، یه زبان محلی هستند، به یه پادشاهی میرسن، به یه رئیس جمهور میرسن، وزیر کشور میشن، تو مجلس مسئولیتی میرن تلاش میکنن این زبان کوچک فرعی رو بخوان جایگزین کنن. نمیشه. خیلی ممنون.